خوش اومدید به قسمت 4 ویدیوهای کنکوری. این قسمت سر کنکور روش جدید امتحان نکن به همراهی آرایش شانسی. اول از اون که بهتر یه چیزی ازت خواهش بکنم. هیچ وقت سعی نکن سر کنکور چیزایی که قبلا تستش نکردی رو تست بکنی. خب این یعنی چی؟ یعنی اگر همیشه سوالا رو با یه ترتیب خاصی حل می‌کردی یا اگه یه تکنیک خاصی برای مدیریت زمانت داشتی یا یه روش تستنی خاصی رو انجام میدادی، سعی نکن عوضش کنی روز کنکورت همون رو انجام بده. چرا؟ چون که روز کنکور جایی این نیست که بگی بذار امروز این روش جدید رو تست بکنم شاید سریع‌تر باشه. نه، اشتباه رایج اکثریت همینه. چیزی که قرار استفاده کنی باید قبل از کنکور بارها امتحان شده باشه، چون روز آزمون استرس خودت به اندازه کافی زیاده. استرس این که آیا این روش جواب میده یا آیا این روش جواب نمیده نباید به خودت بدی. لازم نیست با تغییر مطالعات یا تستنید یا شرایط محیطی برای خودت شرایط سخت‌تر بکنی. و برای نکته آخر بهتره بهت بگم که روز کنکور روز آزمایش نیست، روز اجراه. پس سعی نکن چیز جدید امتحان کنی. قسمت بعدی این سری ویدیوها قراره بهت یاد بدم که چطوری نقطه قوتت رو پیدا کنی و سر جلسه روی اون فوکوس بکنی.